شاید روزی که مجسمه 93 متری آزادی از سمت فرانسه به امریکایی‌ها اهدا شد و جایی در نزدیکی ساحل نیویورک آرام گرفت، کسی فکرش را هم نمی‌کرد که مدت زمان زیادی نیاز نباشد تا تشت رسوایی آزادی بیان در این کشور به زمین بخورد. عملیات طوفان الاقصا و درگیر شدن رژیم صهیونیستی با بحران موجودیت خود باعث شده تا کشورهای حامی این رژیم تمام شعارهای خود در مورد آزادی بیان را نادیده گرفته و حداکثر تلاش خود را برای تقابل با حامیان فلسطین و منتقدان جنایات رژیم صهیونیستی اجرایی کنند. دامنه تقابل با آزادی بیان تا جایی پیش رفته که علاوه بر کشورهای حامی این رژیم، شرکت‌های مهم و غول‌های فناوری را نیز در بر می‌گیرد. برای سالیان متمادی فلسطینیان با محدود شدن آزادی بیان تحت نظارت و رصد اسرائیل قرار گرفتند. با این وجود این بار توانایی‌های نظارتی اسرائیل یک پله افزایش یافته و شرکت گوگل به توانمندسازی آن کمک کرده است. با افزایش انتقادها سران گوگل فقط یک جمله میگویند: پول حرف اول را میزند. این نشان میدهد که گوگل برای قرارداد خود با رژیم و ارتش اسرائیل بیش از کارکنان خود ارزش قائل است. کارشناسان معتقدند سرویس های گوگل در اختیار ارتش صهیونیستی قرار میگیرد و آنها از طریق تصاویر ماهواره‌ای به دنبال برقراری لوجستیک نظامی برتر هستند. در سال 2018 گوگل و وزارت دفاع ایالات متحده در پروژه ماون که یک پروژه هوش مصنوعی برای افزایش دقت حملات پهپادی است با یکدیگر همکاری کردند. فعالان حقوق بشر در همان سال تأکید کردند که این فناوری میتواند به نیروهای نظامی اسرائیل در نظارت و آسیب رساندن به فلسطینیان کمک کند. کارکنان گوگل اما هنوز آرام نگرفتند و اعتراض‌ها به قرارداد 1,220,000,000 دلاری این شرکت با صهیونیست‌ها همچنان ادامه دارد. دامنه این اعتراضات تا جایی پیش رفته که شرکت گوگل تا کنون بیش از 50 نفر از کارمندان خود را به علت حمایت از مردم فلسطین و اعتراض به جنایت‌های این رژیم اخراج کرده است. گوگل مدعی است که تعدادی از کارمندان معترض وارد برخی دفاتر این شرکت شدند و کار را مختل کردند، پس باید اخراج شوند. شرکت گوگل که زمانی آرامش محیط کار و شیوه‌های تعاملی با کارمندانش همواره در افکار عمومی جهان زبان زد بود، حالا به جان کارمندان معترض به اسرائیل و حامی فلسطین افتاده است. برخی معتقدند گوگل به زودی با یک بحران در زمینه کارمندان معترض خود مواجه خواهد شد، رویدادی که ارتباط مستقیمی با جنایات اسرائیل در غزه دارد.